2.5 سال دارم با این بازی میکنم. آیپد پرو 11 2022 صفحش قط خطی شد، پرپر شد، ولی هیچ وقت آخ نگفت. یه بار گفت پای نگرفتم. آیپد 13 پرو 16 گیگ رم، قرار باش کلی فیلم کال آف دیوتی موبایل بزنم. بریم ببینیم چجوری هست. Could you play that song for me? It's my favorite song. اول یه سر بزنیم به اطلاعات جفت این آیپدها که بهتون بگم چرا عوضش کردم. میریم تو سایت GSM آرنا، آیپد 13 رو پیدا میکنیم. آیپد 13 با این یکی مقایسهش میکنیم. ببین بچه‌ها، در کل با این آیپدی که 11 که من دارم میتونین بازی بکنین شاید تو 2-3 سال دیگه بدون لگ و اینا. فقط بعضی وقتا مثلا فصل جدید کال آف میاد، کلا بازی اینجوری اگه بخواید باشون بازی بکنید هیچ وقت مشکلی نداریم، ولی فصل جدید که میاد شما باید یه بار بازی رو نصب کنید از اول که مثلا لگ و اینا نشه. برای کال آف حداقل میدونم اینجوریه. خوبی شرکت اپل اینه بچه‌ها، بعد 2-3 سال محصولاتش رو ول نمیکنه و هنوز براشون ارتقا میفرستن. iOS 18 مثلا برای 2 سال پیش 3 سال پیش حتی برای 2021 هم ارتقا میدن. این حرکت خیلی خوبیه. و اینجا 9 کور زده، اینجاست ارزان خدمتتون اکتا کور زده، 8 کوره، 8 هسته‌ایه به اصطلاح پردازندش. حالا زیاد وارد این جزئیات نمیشیم ولی چیزی که برای من خیلی مهمه رمشه. رم خیلی بالا میخواستم بچه‌ها برای استریم، چون همزمان هم ضبط میکنم هم استریم باش میذارم هم بازی میکنم، چند تا عمل باش انجام میدیم، ممکنه مثلا یه جایی لگ بشه. زیادم نیست تا مثلا توی لایو که میذاشتیم بچه‌ها هر از گاهی اینجوری میشد، ولی در کل چیز خیلی بدی نیست که هر ثانیه اتفاق بیفته. برای همین کلا آیپد رو عوضش کردم، ولی با همون یکی بازی میکردم و ادامه میدادم. ببینیم بازی چجوری. حالا یه خوبی که داره این 1 ترابایت مثلا میتونی پابجی و چه میدونم بازی دیگه اینجوری هم نصب کنید که همه رو نصب میکنم و بالاخره اونم مخاطبای خودشون دارن، هر از گاهی شاید بازی بکنم، ولی در کل در اصل من همون مخاطب کال آف دیوتی موبایل هستم. توی تنظیماتش هم بچه‌ها یه چیزی که خیلی از ممکنه براشون سوال پیش بیاد اینه که اودیو این گرافیک حتی تو این آیپد که قوی ترین دیوایس حال حاضر دنیا هست، حتی اینجا هم نمیتونین شما با گرافیک کوالیتی مکس بازی کنی و فریم ریت بهت اولترا بده، همون میاره روی وری های. حالا میریم توی قسمت تمرینی نشونتون میدم بچه‌ها. یه مشکلی که دارم اینه که چون آیپد 11 یه ذره کوچیک‌تره، من این هادم بعضی وقتا مثلا اینجا رو میذارم، نگاه ام نمیگیرم، به جای ام اینجا رو میزنم، عادت نکردم بهش. با اینا رو کاملا تنظیم کنم. حالا همین الان این ایمو درستش کنم، ایمه رو بیارم بالاتر. آها برو بریم ای ململانی، ای خوشگلانی، ای دل رو با کمالم هی داره رد میشه این ور اون ور. یارای ململانی رو داشته باش. به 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 جناب آقای سرگون پی 10 گون به لوری و کردی و اینا میشه نگم بهتره. و جناب آقای 638 و این برم یه بازیکن دیگه داریم، این یه ذره حرفه‌ای تر میخوره، K1 گره. اول شخصش چجوریه؟ آها کیفیتش خیلی خوبه، عالیه، راضی هستم. فریم ریتش هم به نظرم این فریم ریت 127. این مات شدنش یه ذره بده، من خوشم نمیاد. بیشتر خیلی دوست دارم این مات شدنش، ولی در کل من زیاد عشق نمیکنم با این مات شدنش. نگاه مثلا دستم نرفت رو ایم. الی
یه ذره صفحش بر من کنترل سخته بچه‌ها، ولی نه اینکه نتونم. یه تیم دیگه اومدن بالا سرم نامردا. من قلبا وای حاجی اینا رو نگاه، تو چمنا خوابه. نگاه اینا خیلی خطرین. از بازیکن‌های حرفه‌ای هم خطرناک‌ترن. سرگون ولی میگه بریم حاجی، بریم پلاک بگیریم. این بازیکن مثل این که عقلش نمیرسه. بریم ببینیم واقعا میتونن این دو بازیکن قوی از خطه روسیه پلاک ریور وردارن. اگه ور ندارن که خیلی خرن واقعا. بابا بیاین، همه رو اونجا زده بودم، یه نفر مونده بود توی چمن خوابیده بود. اگه بغلش وایساده بودید 2 تا تیر می‌زدید، بالاخره سرگون خودشو به ریور ثابت میکنه و میره سراغ پلاک ریور. این بازیکن و پلاکو ور میدارن. وای باورم نمیشه. پیش من نشستی واسه خاطر من، اومدی از فارم گذشتی منو این همه پلاک. یه تیم دیگه. کیلومو ندزدی، کیلومو هم دزدیدن حاجی. کوز منگولی ها. یکی وای هد شاتش کرد. یکی هد شاتش کرد. پشمام. خب بازی رو بردیم. کوزمنقلوها بازی رو بردیم. بنازم اینم از آیپد 13 بچه. امیدوارم ویدیو رو دوست داشته بوده باشین. دوست داشتم بازی دیگه هم تست کنم، ولی اگه برای کال آف اینجوری با روون و بدون هیچ مشکلی میتونی هم باش ضبط کنی، هم باش استریم کنی، هم کارهای ویرایش انجام بدی با سرعت بالا، در نتیجه بازی دیگه هم هیچ مشکلی نخواهید داشت. امیدوارم تک تکتون بچه‌ها جیبتون پر پول باشه، هر چیزی که دلتون خواست به راحتی بتونین بگیرید. برای حمایت از منم کافیه یه بار ویدیو رو لایک کنید. عشق منید.